سلام دوستان عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم هستم هر جای که هستین جور صحت سلامت باشین. تشکری میکنم از شما که این ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از احمد ظاهر عزیز می باشه که این ویدیو به انتخاب چندین دوستای ما آماده میشه. میریم شروع میکنیم دوستان عزیز. گر کنی یک نظاره میزیبد به تو ای ماه پاره میزیبد. متاسفانه در قسمت از اینکه شاعر از این آهنگ کی است و کمپوزیتور از این آهنگ کی است ما متاسفانه اطلاعی ندارم دوستان عزیز. شما اگه چیزی میفهمیدین لطفا ما را همچنان در جریان بگذاریم. این آهنگ زیبا را از اسکیل خود احمد ظاهر عزیز که از سی خوانده از اینجا میخوانیم. این آهنگ در دو اسکیل جور شده، سی ماینر و سی میجر اسکیل. در آرو ما میجر میرم و در افرو ماینر، برای که شما بفهمید که کدام نوتا در این آهنگ استفاده شده. خب البته در ملودی آهنگ در دم چنان کامل شده، ولی وقتی که آهنگ میخوانه که اگر شما ملودی خود احمد ظاهر عزیز استفاده نمیکنین، کدام ملودی دیگه استفاده میکنین، باز میتونین که از این نوت‌های دیگه استفاده بکنین. ولی احمد ظاهر یک قسمتش دای کاملا استفاده کرد در ملودی، روی خاصی نداره. ما خود ما یک چیز مقصد انترو می نوازیم، اما تو یک انتروی بسیار خورد. بعد از انترو آهنگ در سی میجر کورد استارت میشه و از این میجر آهنگ شروع میشه. البته آهنگ از این سی میجر کورد شروع میشه اما اینورژن میشه، اینمی پای ما میاد اینجا اینتر میشه. اینمی سی ماینر کورد است ولی اینورژن است، یعنی معکوس شده، سرچپه شده. پا آمده در اکتیو پایین، از میدل اکتیو آمده در لاور اکتیو اینجا و از این میجه از پا شروع میشه آهنگ. در کونیه اینمی آستایش از دوستای عزیز. حالا من را یک انگشت کار میکنم. در کونی یک نظاره میزیبد بر تو ای ماه پاره اینمی آستایش از دوستای عزیز. بعد از آستایی آهنگ می سی میجر کورد استارت میشه و از این اینجا انترلود شروع میشه. انترلود ما از پا شروع میشه دوستای عزیز.
من را یک انگشت کار میکنم. باز دوباره آهنگ سی میجر کورد استارت میشه و انتری آهنگ از پش رو میشه. آستای آهنگ از پش رو شده بود ولی از لاور اکتیو بود، ولی این دفعه از رود کورد ما استفاده میشه. از رود کورد یعنی امو پای اصلی که در مدل اکتیو است، از امو استفاده میکنیم. از فراقت دل ستم زده را، از فراقت دل ستم زده را، گر کنم پاره پاره میزیبم همراه یک انگشت. از فراقت دل ستم زده را، از فراقت دل ستم زده را، گر کنم پاره پاره میزیبم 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 همین تمام آهنگ از دوستای عزیز. امیدوار هستم که شما با بزرگواریتان کاستی های ویدیو را لطفاً ببخشید دوستای عزیز. ریتمی که در استفادهش را 4/4 تایم سیگنیچر است، میریم و در گده مست ما تمرین میکنیم.